فروخی نعمت. ای زنکی بی عقل، تو در همی جانی من زدگی فهمیده سی؟ نه دکترمون نه بالنیسمون تمامی نمودی دورو را گرفتم تا تو کی سوز مشوخی؟ راز خود ای راز خود کنی را چی دماخی؟ تو سوز مشی یا نه؟ مادران و خواهران و بانوانی که خونشین هستید تماما جای کار نداره. من رقم هایی که در زیر میگذارم سنجیدگی هستم با شما جای کار پیدا میکنم. شما میتونید مزد معاشتون همه روزه به دست بیاری یا در دوام ماه از 200 سومانی تا 10,000 سومانی. یگان جای فند و فریبش نیست. چیزی رو که من نمیسنجم با شما توصیه نمیدم. حتما زنگ زده صاحب جای کار شوید. یگان زبان خارجی دونستن مهم نیست. مایلش مردک جان نکنین هیچی نکنین دیگه. خونه رفته است بودیم که در خونه گپ میزدیم ها. شر نبود در خدی کوچه داد زنین آخه. بینین مردم همش ما را نگه داره. گوش که مرا ما در فرقی چی که نگاه میکنه نمیکنه. مرا یک خلاصیه نکرد. ما میخوام تیسر پدر بشم و خیسوی بیا فرزند بشیم پیش یک قدر دوست و دشمن ده پیش یک قدر همسویه و خیش تورده. مایلش مردک جان فهمیدم مایلش چیزی که شما بیاین. گوش که زنه تو در یک ماهی دیگه وقت اگر همین فرزندار نشدی کو من زن میگیرم. دفع میشی خونی و چاد میری. فهمیدی گپا؟ فهمیدم. خب السلام علیکم برادر عزیز. و علیکم سلام. ممکن باشد در دوره یک چه همراه شما گپ زنم؟ گپ زن گوش دارم. هیچ گمان نمیکنم که یگان مردی سالم عقل در کوچه در نزد مردم با همسرش داد و بیدادی کرده گذرد. صدا چی برادر؟ من کتی همسر خودم گپ زدم. درست است شما همراه همسر خودتون گپ زدید. لکن من باید یک چیز رو گپ زنم. روزی میرسد تو را دوستانی نزدیکت ترک میکنند. خویش اقربا ترکت میکنند. از همه عزیزترین کسان پدر و مادر هستند که ترکت میکنند. لکن فراموش نکن در همه پستی بلندی زندگی همین همسرت همراه تو قدم میماند. و یک چیز رو نیز فراموش نکن از اولی زندگی تا آخری زندگی همراه همسرت دوست باش.